سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. امروز من میخوام براتون یه نون خیلی خوشمزه خونگی درست کنم. من مواد لازم رو اینجا آماده کردم: آرد، شکر، مخمر فوری یا اینستنت ایست، نمک و روغن هسته انگور و آب. اول آردم رو علک میکنم. من مخمرم رو اضافه میکنم. حالا شکرم رو اضافه میکنم. همه رو مخلوط میکنم. حالا من نمک رو میریزم روش، منتها مخلوط نمی کنم. من حالا اینجا یه مقدار آب دارم. من این آب رو گرم کردم. حرارتش باید بین 80 تا 90 درجه باشه فارنهایت و این حدوداً 85 درجه فارنهایته و اینو کم کم من داخل آردم میکنم. آرد آینکورن آبو خیلی دیر جذب میکنه، برای همین من آبو کم کم بهش اضافه میکنم. خیلی آردش که خوب آب با آردش قاطی شد، حالا من بهش روغنش رو اضافه میکنم. خب این در همین حد کافیه. اینو من میذارم حدود 1 ربع بمونه و بعد از 1 ربع میام چند بار اینو روی خودش تا میکنم. من روشو میپوشونم و تا 1 ربع دیگه برمیگردم. خب حالا 15 دقیقه گذشته، من اینو یه کمی فولدش میکنم روی خودش. این آرد خیلی چسبنده است. خیلی خب، در همین حد کافیه. حالا من درشو میذارم به مدت 1 ساعت بمونه. حالا من یک کمی روغن میریزم تو این پناه. کمی هم آرد میریزم. الان 1 ساعته که من اینو کنار گذاشته بودم و حجمش تقریبا بین 1.5 تا 2 برابر شده. من اینو الان قسمتش میکنم و میذارم توی پن که بقیه مراحل بهتون نشون بدم. این خمیر آینکورن خیلی استیکیه. اینه که من یه مقدار آرد میریزم اینجا.
بعد خمیرمو حالا من اینو 4 قسمتش میکنم. حالا من اینا رو توی این پن پهنش میکنم و شیپش اصلا مهم نیست. حالا من روی اینا رو میپوشونم برای مدت 20 دقیقه و آون رو روشن میکنم رو درجه 375 درجه فارنهایت و رکمم اون قسمت وسط میذارم. من تو همین مدتی که منتظرم آونم داغ بشه چیزایی که میخوام روی نونم بذارم آماده کردم. کنجد سفید، کنجد سیاه و یک دونه تخم مرغ که روی نونم میزنم. در همین حد کافیه. حالا من اینو میذارم تو یخچال که بعد ازش استفاده کنم. حالا 20 دقیقه گذشته من اینا رو بر میدارم و باید مواظب باشید که خیلی اینجا رایز نکنه چون توی آونم رایز میکنه. حالا من روهاشو تخم مرغ میزنم. حالا من اینا رو میذارم توی آون برای مدت 25 دقیقه. حالا نونای ما آماده شده. من گذاشتم یه مقدار خنک بشه. اینم از نون خیلی خوشمزه و مقوی ما که اینو من با کره و مربای به که قبلا درست کردم و چای داغ خیلی مزه میده. مرسی که برنامه امروز منو تماشا کردید.
امیدوارم که لذت برده باشید. حتما این نون خوشمزه و مقوی رو درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.